أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ماه مبارك رمضان قرنك دهوك قرنك الدعاء. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين وقيامي فيه قيام القائمين ونبحني فيه عن نومة الغافلين وحط لي جرمي فيه يا إله العالمين. ماهی مبارک رمضان گرنگ دو الله تبارک تعالی دین سے حقیقی معنی مزن روز تھانو توفیق. گرنگ کس دو کس باس اندرش گرنگ جمله اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين. این معنی خدای یم بر روز تاویت مزن تم دی پیس پیتن تم روز قرار یم حقیقی واقعی روزدارش. الیس وچان چه اش روزن کسب اک روز چه عام روز بیاک روز چه خاص روز اور بیاک قسم چه روزن هند یتسونو خاص. روز عام چه مثل عوام عام میکنه روز نه بندسز روز یعنی فقط جوان چنه ولی در حقیقت وشان است که ظاهرا فاق کشی چکرم اما بان چنه گل خورشن بچاو. لذا این روزا یعنی فقط انسان دهان بچای چند نشان اما گناه مرتکب سبد محرم نه محرم اما چیزن خیال تاین ایش عام روز. اتکن امیر المؤمنین علیه السلام تشون نهج البلاغه سندر فرمان کم من صائم لیس له من صیامه لجو. واریه که روزدار یمن فقط باشه از وسیله کسانش اما دویم قسم روزه خاص علاوه بر چی پان بچاوان چند نشان مگر کوششی های تمام پنین اعضات جوارت گسه روز در روزین. اتکن کلام زهرا سلام الله علیها تشو فاطمه سلام الله علیها فرمان تیم چند روزه یه مثل روزدار هستن چشم پنی روزدار هستن کن روزدار هستن زبان روزدار هستن اعضات جوار روزدار هستن. لذا روزه خاص اتمنز چه یعنی آسان یه کوشش می روزدار هستنز علاوه بر دهان روزی کم چند نشبن بنون باند چه گناه نشن بچاوان. اتکن روایت نمازن دیچو آموتن بنن یعنی در واقع کن چشم بنن تمام اعضات جواری بچه‌یو یعنی گناه میشه. اما تریم قسم یشو روزن هند یا تیسوانان چه روزل خاص یم چه در واقع غیر از خدای سوا چنه پنیز دلست مزن کسی ایکیز جای دیو اتونس روزل خاص. لذا یک مزن چو یک دعاست اندر یه استقاض کرم پنیز پروردگار عالمین اسکن ایمان خدای اللهم اجعل صيامي في صيام الصائمين. دویم جمله و قیامی فيه القيام القائمين مختصر عرض کرم دم سری عزیز بوزن بچن و قیامی فيه قيام القائمين ایمان خدای مده قرار احمد شب زندار دیتیک بکن یفبرن واقعی یم اهل دل شب زندار چه آسان خدای سز عبادت چه بجا انان. لذا تقاض سبدان کی یت ماهی مبارک رمضان است مزنده می خدایا توفیق بکر قیام یت ماهی مبارک
شب ماه مبارک رمضان است مثلا، یعنی نماز شب بر رو توفیق الله مخصوص شب سوز کردن، یعنی سوی نماز یتمز خوب خدا سکن، گریه آسی، گریه زیری است، تصبر آسی، خشوع آسی دو خدای سب دو نزدیک. اور یک جمله خدایا و نبحنی خدایا غفلت چی نندر نشکارم بیدار. یقینا یرت شو اخ عظیم رت یتمز حقا و استانان پان امی غفلت چی نندر نشن بیدار کرتر مگر یلی یتاو یلی اراده کرو لازم چه اراده کرو یلی اراده کرو در چه ممکن. خدایا بی و حبلی جرمی فیه یا اله العالمین من گنهن بخش ای عالمی که خدایی یقینا دعا کو مستجاب یا تردسمان جسون دعا مستجاب گنهن چو مغفرت مگر یلی سیمو سر و سجود سبدو انن گنهن اعتراف کرو پیش خدا الله عرض کرو برخون توبه کرو کتپوش کرو یو کرو انشاءالله باقی هم جنگ سن مزن عرض اما یمو پیش خدا برخون سر و سجود سبدو دست به دعا سبدو یه غرور جک تراو پتر گب پروردگار عالمینی است رحمت بتن سانن گنهن کردی گذران. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.